اینکه انسان‌ها به زندگی پس از مرگ چقدر اعتقاد دارن خیلی فرقی توی این موضوع ایجاد نمی‌کنه که ما همچنان از مرگ خودمون یا عزیزانمون نگران باشیم. کسانی که به مرگشون نزدیک میشن همش یه تقلای زیادی میکنن که اون مرگ به تعویق بیفته یا کلا زنده بمونن. این تقلای غریزی واسه بقا این رو نشون میده که ما به طور بیولوژیک دوست نداریم که این دنیا رو ترک کنیم. سلام به همگی. امروز میخوایم این کتاب رو که قبلا توی یکی از پست‌ها در موردش توضیح داده بودم با هم شروع کنیم. اسم این کتاب هست Unexplained Supernatural Stories for Uncertain Times. این کتاب تا جایی که من میدونم تا حالا به فارسی ترجمه نشده. یعنی طبق اون سرچایی که کردم چیزی من پیدا نکردم. نوشته ریچارد مکلین اسمیت. توی این کتاب شرح اتفاقات مرموز و اسرارآمیز ولی واقعی رو میده که تا حالا با وجود تمام تحقیقات گسترده‌ای که شده هنوز نتونستن علت واقعی این اتفاقات رو پیدا کنن. ریچارد اسمیت توی این کتاب 10 تا از اسرارآمیزترین این اتفاقات رو برامون گردآوری کرده. ما توی هر بخش از این پلیلیست یکی از این داستان‌ها رو براتون روایت میکنیم. بخش اول رویاهای زنده شده. اینکه انسان‌ها به زندگی پس از مرگ چقدر اعتقاد دارن یا اینکه فکر میکنن بعد از مرگ همه چیز تموم میشه و ما کاملا از بین میریم خیلی فرقی توی این موضوع ایجاد نمیکنه که ما همچنان از مرگ خودمون یا عزیزانمون نگران باشیم. یه مورد خیلی جالب همینیه که کسانی که به مرگشون نزدیک میشن همش یه تقلای زیادی میکنن که اون مرگ به تعویق بیفته یا کلا زنده بمونن. این تقلای غریزی واسه بقا این رو نشون میده که ما به طور بیولوژیک دوست نداریم که این دنیا رو ترک کنیم. قانون اول ترمودینامیک میگه که انرژی توی یک سیستم بسته‌ای در حالت تعادل نه از بین میره و نه تولید میشه، بلکه از شکلی به شکل دیگه تغییر پیدا میکنه. اگه ما این جهان رو هم یک سیستم بسته‌ای در حالت تعادل بگیریم، باید به این باور باشیم که خب پس از مرگ ما هم قرار نیست کاملا از بین بریم و به یک شکل یا یک نوع دیگه‌ای دوباره پدیدار میشیم. پیروان ادیانی مثل هندویسم و بودیسم بر این باورن که ما توی یک چرخه همیشگی تولد، زندگی و مرگ هستیم. و تنها زمانی از این چرخه بیرون میام که به رستگاری کامل رسیده باشیم. توی بقیه فرهنگ‌ها و ادیان هم هر کدومشون به نوعی به زندگی بعد از مرگ باور دارن. از مصریان باستان بگیرین که توی کتابی به نام کتاب مردگان یک سفر وحشتناکی رو به دنیای زیرین پس از مرگ توصیف می‌کنند. تا ادیان ابراهیمی مثل اسلام، مسیحیت و یهودیت. توی سال 1942 جنگ جهانی دوم بین انگلیس و آلمان جنگ خیلی شدیدی برقرار بود. هر دو طرف با کشتی‌ها، زیردریایی‌ها و هواپیما کلاً تکنولوژی‌هاشون داشتن برای همدیگه قدرت نمایی می‌کردن. توی 15 ژانویه همون سال یک کشتی سوخترسان انگلیسی داشته به بندر مقصد توی شهر میدلزبرو انگلیس نزدیک می‌شده. این کشتی دیگه داشت کم کم نزدیک بندر میشد و کاپیتان کشتی خیلی خوشحال بود که بالاخره تونسته این مأموریت رو با موفقیت انجام بده که یهویی از دوردست یه صدای غرش مانندی رو میشنوه. خیلی طول نمیکشه که متوجه میشه یکی از هواپیماهای دشمن داره به بالای سرشون میرسه. اون یه هواپیمای بمب افکن آلمانی بود.
کاپیتان به خدمه کشتی دستور میده تا به اون هواپیما شلیک کنن، اما قبل از اینکه بتونن اون هواپیما رو سرنگون کنن، هواپیما 5 تا بمب روی سرشون فرود میاره. 4 تا از بمب‌ها خطا میرن، ولی یکیشون به بدنه کشتی اصابت میکنه و تمام خدمه کشتی به دریا پرت میشن. هواپیما به مسیر خودش ادامه میده، غافل از اینکه بر اثر شلیک‌های خدمه کشتی موتور هواپیما هم آسیب دیده. یکم جلوتر یکی از بالهای هواپیما گیر میکنه به یکی از کابل‌های برق و هواپیما یکم دورتر در اعماق جنگل سقوط میکنه. آتشی که بر اثر این انفجار و برخورد هواپیما با زمین ایجاد شده بود انقدر شدید بود که آتش نشان‌ها تا مدت‌ها نمیتونستن به اون آتش نزدیک بشن. در نهایت وقتی که آتش خاموش شد، تونستن 3 تا پیکر سوخته و زغال شده رو از داخل هواپیما بیرون بکشن. اون 3 تا جسد به یکی از قبرستون‌های اون اطراف برده شده و به خاک سپرده میشن. طبق پلاک هایی که از داخل هواپیما پیدا کرده بودن، متوجه میشن که باید 4 تا جسد پیدا کنن و توی اون هواپیما یک سرنشین دیگه هم بوده، ولی خب بعد از آتش سوزی نتونسته بودن جسد 4م رو پیدا کنن و فرض رو بر این گذاشتن که از شدت انفجار اون جسد تبخیر شده. 30 سال بعد توی سال 1972 28 دسامبر که یک روز جمعه بود، کارل ایدن در همون شهر میدلزبرو به دنیا میاد. از لحظه‌ای که کارل متولد شده بود، مادرش ول احساس میکرده که یک چیزی راجع به این بچه متفاوته. اولین و مهمترینش تفاوت‌های فیزیکی بود. برادر و خواهر کارل موهای تیره و چشمای قهوه‌ای داشتن، در حالی که موهای کارل زرد رنگ بود و چشماشم آبی. پوست خواهر و برادر دیگه‌اش یکم تیره تر بود، ولی پوست کارل خیلی سفید بود. اما به جز اینا یه چیز دیگه هم بود. به نظر می اومد که کارل هیچ وقت آروم و قرار نداره. یه شب وقتی که کارل 2 سالش بود، مادرش ول با صدای جیغ‌های بچه وارد اتاقش میشه. میبینه که کارل روی تختش نشسته و داره گریه میکنه. بین اون اشک ریختن‌های کارل، مادرش متوجه میشه که داره یه چیزایی در مورد سقوط از هواپیما و آتش سوزی میگه. همینطور این که یکی از پاهاش قطع شده. ول شروع میکنه کارل رو آروم کردن و بهش توضیح میده که این فقط یه کابوس بوده و هیچ کدوم از اینا واقعیت نداره. بعد دست میکشه روی پاهای کارل و میگه ببین پاهات هنوز سر جاش هستن، پس این فقط یه خواب بوده. اون شب کارل آروم میشه و دوباره به خواب میره. ولی مادرش ول خیلی تعجب کرده بود که یک بچه 2 ساله چجوری راجع به سقوط هواپیما، آتش سوزی و پای قطع شده میتونه این همه جزئیات بگه. این کابوس فراموش میشه و دیگه تا چند وقت هیچ حرفی ازش نمیزنن. اوضاع آروم بوده تا اینکه پدر و مادر کارل یک شوک دیگر رو تجربه میکنن. وقتی که کارل بهشون میگه که یک خلبان آلمانی توی جنگ جهانی بوده. بهشون میگه در حالی که یه مأموریت داشته که روی انگلیس بمب بندازه، توی این مأموریت هواپیماش سقوط میکنه. توی این سقوط هم پای راستش رو از دست میده. پدر و مادر کارل یک روز صبح متوجه میشن که روی پای راست کارل یک ماه گرفتگی وجود داره که هرچی سنش داره بالاتر میره، این ماه گرفتگی داره کم کم پررنگتر میشه. یه روز صبح ول میبینه که کارل یه مدتی روی یک نقاشی کار میکنه و اصلا دست از سر اون نقاشی ور نمیداره. میره پیشش و به کارل میگه که میتونم نقاشی رو نگاه کنم، چی داری میکشی؟ کارل هم یه لبخندی میزنه و نقاشیشو میگیره جلوی مادرش. این نقاشی اصلا مثل نقاشی یه بچه 5 ساله معمولی به نظر نمی اومد. توی اون نقاشی کارل نشانهای نیروی هوایی آلمان رو کشیده بود. بعدش کارل به یکی از این نشانها که عقابی بوده که بالهاش رو به 2 طرف باز کرده بوده اشاره میکنه و میگه که منم یکی از این نشانها داشتم. توی اون لحظه ول با یه شوک عجیبی متوجه میشه که این یکی از نمادهای نازیه.
شاید عجیبتر از اون نقاشی باشه که جیم پدر کارل یک بار توی اتاق کارل پیدا میکنه. کارل حدوداً 6 سالش بود که یه نقاشی عجیب غریبی کشیده بود. جیم به نقاشی کارل دقت میکنه و متوجه میشه که کارل توی این نقاشی داخل هواپیما رو نقاشی کرده با تمام دکمه ها، صفحه های نمایش و اهرم ها و هر چیز دیگه‌ای که توی اون اتاق هواپیما وجود داره. بعدش کارل به یه پدال قرمزی اشاره میکنه توی نقاشیش و میگه که این یکی برای انداختن بمبه. بعد کارل با آرومی توضیح میده که این تصویر هواپیماییه که من توی جنگ از اون استفاده میکردم. بعد جیم میخواست انگار کارل رو امتحان کنه. میگه که خب تو که میگی توی اون هواپیما بودی چه لباسی تنت بود؟ کارل بدون اینکه حتی یه لحظه بخواد مکث کنه یا فکر کنه میگه که پوتین‌های بلند چرمی تا زانو، شلوار خاکستری و یک کت مشکی. چند روز بعد جیم تمام نقاشی‌های کارل رو میزنه زیر بغلش و راهی کتابخونه میشه. توی کتابخونه هرچی کتاب راجع به هواپیماهای آلمانی جنگ جهانی بود رو ور می‌داره و همینطور کلا هر اطلاعاتی که راجع به یونیفرم‌ها و نشان‌هایی که ارتش آلمان استفاده می‌کرده همه رو جمع می‌کنه و میره میشینه یک گوشه کتابخونه و شروع می‌کنه به ورق زدن. در کمال تعجب و شوک کامل جیم متوجه میشه نقاشی‌هایی که کارل کشیده فوق‌العاده با واقعیت مطابقت دارن. هرچی که کارل بزرگتر میشه انگار که از زندگی قبلی خودش مطمئن‌تر حرف میزد. مثل اینکه جزئیات داشتن بیشتر و بیشتر توی ذهنش یادآوری میشدن. وقتی که کارل بزرگتر میشه ادعا میکنه که توی زندگی قبلیش برادرای دیگه‌ای هم داشته که اونها هم توی جنگ شرکت داشتن. یک روز صبح کارل از خواب بیدار میشه و این بار به طور عجیبی آروم و متفاوت بود. به مادرش میگه که یه رویای جدید داشته. میگه سال 1942 بود و اون 23 سالش بود. میگه که توی کابین هواپیما نشسته بوده و داشتن پرواز میکردن و یک لحظه هواپیما دچار لرزش خیلی شدیدی میشه. بعد انگار اطرافش کلی شیشه پودر میشه و به داخل بدنش فرو میره و بعد از اون همه چیز به طور ناگهانی سیاه میشه. در اون لحظه میدونست که قراره بمیره. وقتی که هواپیما در نهایت سقوط میکنه میبینه که یکی از پاهاش قطع شده و این بار یه حس خیلی غمناکی بهش دست میده. اما این یک غم متفاوت بود. غم از دست دادن پاش نبود. غم این که دیگه نمیتونه اون کسی رو که دوست داره ببینه. یک زن 19 ساله که اون به شدت دلتنگش بود و قرار بود وقتی که به آلمان برمیگرده با اون ازدواج کنه. بعد کارل لحظات نهایی مرگش رو لحظه به لحظه از خونریزی تا مرگ برای مادرش ول تعریف میکنه. سال بعد داستان کارل به یکی از خبرنگارهای محلی میرسه و اون خبرنگار میاد با کارل 9 ساله مصاحبه میکنه. وقتی که داستان کارل توی اون مجله محلی چاپ میشه خیلی سر و صدا میکنه، به حدی که این داستان توی یکی از روزنامه‌های برلین توی آلمان هم چاپ میشه. ولی متاسفانه همزمان با پخش این خبر دوستان کارل هم شروع میکنن به مسخره کردنش. اینجور بود که وقتی کارل وارد مدرسه میشد همه دانش آموزا شروع میکردن اونو هیتلر یا نازی صدا کردن. بعضیا هم وقتی که اونو میدیدن دستشون رو بالا میبردن و میگفتن های هیتلر. خلاصه انقدر این کارا رو ادامه میدن تا اینکه یه روز جون کارل به لبش میرسه و تصمیم میگیره تنها کاری رو که توی اون لحظه فکر میکرد منطقی انجام بده. تصمیم میگیره زندگی قبلیش رو هر چی که بوده فراموش کنه و دیگه هیچ حرفی راجع بهش نزنه. به جایی میرسه که کارل توی 13 سالگی دیگه انگار کاملا اون خاطرات قدیمش رو فراموش کرده بود. انگار دیگه توی ذهنش هیچ اثری از اون خلبان مرموز باقی نمونده بود. کارل توی 16 سالگی مدرسه رو رها میکنه و توی راه آهن بریتانیا مشغول به کار میشه.
5 سال بعد هم کارل در سن 21 سالگی با دوست دختر 17 سالش ازدواج میکنه و بعد از اون صاحب 2 بچه میشن. به نظر می اومد که کارل دیگه یک زندگی جدیدی رو شروع کرده و روح اون خلبان مرموز آلمانی دیگه هیچ وقت به خوابهاش نمیاد و کارل دیگه کارله. توی تابستون سال 1995 یه مرد قد بلندی هراسون وارد ایستگاه پلیس میشه در حالی که سر تا پاش خونی بود. اون ادعا میکنه که توی قسمت ساخت و ساز راه آهن با یکی از همکاراش دعواش میشه و توی این دعوا نمیدونه چی میشه که کار به چاقو کشی میکشه و به خودش میاد میبینه که دوستش غرق خون روی زمین افتاده. اون مرد پلیس رو سر صحنه جرم میبره و پلیس میبینه که شخصی روی زمین افتاده که توی یک برکه خون غرق شده و تمام بدنش از ضربات چاقو سوراخ شده. این مرد همون کارل ایدان بود. وقتی که این خبر به همسر کارل و خانوادش میرسه همشون رو داغون میکنه. اونا به یاد می آوردن که چطور کارل وقتی که کوچیکتر بود یه بار پیش بینی کرده بود که احساس میکنه تا قبل از سن 25 سالگی دوباره مرگ رو تجربه میکنه. توی نوامبر سال 1997 یک اتفاق عجیب دیگه میفته. اون روز کارگران شرکت آب و فاضلاب مشغول حفاری بودن و توی این حفاری دستگاهشون یهویی به یک جسم آهنی برخورد میکنه. این جسم توی لجن‌ها بود و کارگرا شروع میکنن اطرافش رو تمیز کردن. چند دقیقه بعد متوجه میشن که این بقایای یک هواپیماه. به مقامات خبر میدن که بیان تحقیقات خودشون رو شروع کنن. یک تیم از متخصصین به محل اعزام میشن و چند روز بعد به این نتیجه میرسن که این بقایای یک هواپیمای جنگنده آلمانی بوده. بررسی ها نشون میده که این همون هواپیمایی بود که عصر روز 15 ژانویه سال 1942 در انگلیس سقوط کرده بود. وقتی که زمین‌های اطراف رو بیشتر حفر میکنن، یکیشون به یک اسکلت کامل انسان میرسه. محل قرارگیری این اسکلت زیر بدنه هواپیما بود، جایی که معمولاً محل قرارگیری افسر ویژه شلیک مسلسل بود. مشخص میشه که این اسکلت متعلق به هاینریش ریچره، یکی از افسران نیروی هوایی آلمان در جنگ جهانی دوم. از شواهد امن پیدا بود که هاینریش ریچر داخل یک محفظه شیشه‌ای زیر بدنه هواپیما قرار داشته. وقتی که شیشه بر اثر شدت برخورد هواپیما با زمین شکسته میشه، خرده‌های شیشه با شدت وارد بدن هاینریش شده بودند و اون مرگ دردناکی رو تجربه کرده بوده. همینطور پای راست هاینریش قطع شده بود. درست همونطور که کارل توی بچگیش توصیف کرده بود. توی تحقیقات افسران پلیس یه عکس از هاینریش ریچر به دستشون میرسه که یکم قبل از کشته شدنش توی آلمان ازش گرفته شده بود. وقتی که ول و جیم چشمشون به این عکس میفته، انگار که داشتن به یک روح نگاه میکردن. توی اون عکس انگار که داشتن بزرگسالی پسرشون کارلو میدیدن با همون ترکیب صورت، بینی و چانه. روی یقه یونیفرم هاینریش هم نشانهای عقاب نازی بود، همونطوری که کارل توی بچگی نقاشیشونو کشیده بود. هیچ کس نمیدونه که آیا بعد از مرگ تناسخی وجود خواهد داشت یا نه. شاید بعد از مرگ فقط نیستیه که انتظارمونو میکشه. بعضی هم اعتقاد دارن که ما داخل یک ذهن هوشیار عظیم قرار داریم و زندگی‌های موازی رو داریم همزمان تجربه میکنیم. شاید هم مرگ اصلا یک تعریف دیگه‌ای داره که ما هیچ اطلاعی ازش نداریم. حتی شاید به ذهنمونم خطور نکنه که مرگ آغاز یا پایان چه چیزی میتونه باشه. نویسنده این کتاب معتقده که بعد از مرگ ما چه به یه زندگی دیگه ادامه بدیم و یا تبدیل به یک ذره غبار بین ستاره‌ای بشیم، همیشه بخشی از این هستی خواهیم بود. در این سیستم بسته در حال تعادل ما مثل انرژی فقط از یک حالت به حالت دیگه‌ای تبدیل میشیم و هیچ وقت از بین نمیریم. اینا نظرات نویسنده این کتاب بود. نظر خود من هم تا حدود خیلی زیادی شبیه به نظر نویسنده کتابه. دوست دارم بدونم نظر شما راجع به زندگی و مرگ چیه؟